دارم ازش میترسم مهوش. میخواد منو از پا دراره. داره میگه از طلاق خیلی ناراحته و میپرسه چرا آشتی نمی کنید؟ آره چرا آشتی نمی کنی؟ چرا حرفشو گوش نمیدی؟ اصلا خیلی خوب، بیا الکی آشتی کنیم. یه جای گوشه خونت بهم بده و ما برای دلخوشیش با هم غذا میخوریم، بهش غذا میدیم، اینطوری نشون میدیم جدا نشدیم. تا موقعی که اینقدر بزرگ شه که معنی طلاقو بفهمه، بعد شاید خودش بگه شما دوتا برای چی با هم زندگی میکنی؟ داری گوش میدی؟ حتی اگه بفهمه هیچ وقت نمیگه چرا با هم دیگه زندگی نمی کنید. باشه اگه قبول نکنه خودم میذارم و میرم. داری میخندی؟ گفتی میذاری و میری، برای همین. خوب بلدی بذاری بری. کاش یه بار دیگه این حرفو بزنی تا با شنیدنش جون از تنم بره. ببین اشک تو چشام جمع شده، ولی دوست ندارم به خاطر تو گریه کنم. बड़ी चाल सीधी है रूठे दिनों की, पलट कर कभी फिर वो मुड़ते